شما یه ذره تکیه بده ببین. خیلی گل گرم.
Salutiamo qui con le sione di Voilà. غذا حاصله آقا با صفایی بالا منو ببین آیا غذا این دارید؟ علی بالا بشین بالا بالای بالا هم بفرمایید بالا بقید آبشار جای خیلی اون غذا بفرم ببینید بالا باغه. میگم حالا قیدونش 200 غذا بخور قیدون هم رایگان یه خوب بچه این نگاهی رو بالا بندازید بدن اون شما بفرم بفرم بیا با صفا بکن کنار آقای
چه میشه نه که ضعیف باورم خب آدم با اون بهره هوشی Como